تصور غلط خیلی از خانم‌ها اینه که مردها فقط برای تنوع و همبستنی میرن با زنای دیگه، ولی واقعا اینطوری نیست. گاهی مردا تشنه یه سری رفتارن که به یه زن دیگه جذب میشن، اما حقیقت اینه که همین رفتارهای ساده مرد رو پایبند به زندگی میکنه و برای مرد اونقدر مهمه که اگر نبینشون عصبی میشه، داغون میشه، تشنه‌شون میشه و دنبالشون میگرده. و من توی این ویدیو میخوام این رفتارها و نیازها رو کامل برات توضیح بدم و تحلیلشون بکنم. و قبل از اینکه بگم چه مواردی هست، اینو هم براتون روشن بکنم که من دارم از مردهای سالمی که اهل زندگیان حرف میزنم. چون مردی که سالم نیست و ارزشی برای وفاداری قائل نمیشه و در واقع هیچ جوره دوست نداره که هیجان خواهیش رو کنترل بکنه، حتی اگر اون خانومش، همسرش تمام این موارد رو هم رعایت بکنه، بازم فایده‌ای نداره و اون مرد به تعدد روابطش همچنان ادامه میده. مورد اول، مرد به شدت به خانومی که خوشرو با محبت و مهربونه نیازمنده. خانمایی که خوشرو نیستن که هیچ پرخاشگری هم دارن، مرد رو از خودشون فراری میدن. چرا؟ چون روزگار به اندازه کافی زندگی رو به مردها سخت گرفته. اون از بچگیشون که توی همون عالم کودکانه خیلی این مورد رو میشیدن که تو مردی، تو مسئولی، مرد باید زندگی گردون باشه، مرد باید قوی باشه، مرد که گریه نمیکنه، مرد که ناراحت نمیشه. یعنی دقیقاً اونجایی که هر کی به شما یه دختر کوچولو میرسید و لپاتو میکشید و موهای خرگوشی بستت و ناز میکرد و قربون صدقت میرفت، اون پسر تو عالم بچگیش نصف این محبتی که شما میدیدی رو نمیدید و از همون بچگی انگار مسئولیتش به گوشش گوشزد میشد. بعد که بزرگتر شد، ازدواج کرد، مسئولیت سنگین مخارج و زندگی، اونم چه مسئولیتی که هی در برابر سورپرایزایی که جامعه و دولت بهش وارد میکرد سخت‌تر و سخت‌تر میشد. توی امور کارش هم که اگر برای کسی کار میکرد یا کار میکنه که اخم و دستور و انتظار مسئولیت پذیر و فرمانرواش ازش داره، پس به اندازه کافی اونجا هم تحت فشاره. اگه برای خودش هم کار میکنه که خودش فرمان روا هست، مسئولیت سنگین اداره کردن زیر دستاشه، اضطرابشه، نگرانیشه. خلاصه مطلب میخوام اینو بگم که خانمای گل ما حداقل یه لبخند و خوشرویی رو به مرداشون بدهکارن، چون واقعا دیگه بیرون از خونه و رابطهشون جز اخم و دستور و بکن و نکن و مسئولیت سنگین هیچی ندارن. پس دیگه تحمل هیچ ترشرویی رو ندارن و در واقع یه لبخند و خوش اخلاقی زن کمترین چیزیه که یه مرد توقعشو داره. و واقعا اینم بگم که خانومی که میری فلان قدر پول صرف میکنی که دور چشتو لیف کنی، زیباش کنی، نمیدونم لبتو زیبا کنی، که اگر برای شوهرت این کارا رو میکنی خوب میکنی، ولی حواست باشه که چشمی که میخنده برای مرد ارزشمنده، لبی که میخنده برای مرد زیباست. مرد به شدت محتاج مهربونی زنه. دلش مهربونی میخواد، خوشرویی میخواد، احترام میخواد، دوست داره دوست داشته بشه، بهش پرخاشگری نشه. روزگار و مسئولیتاش تا لبه پرش کرده. پس یه ترشرویی، یه خشونت، یه بد اخلاقی و رفتارهای طلبکارانه زن به راحتی میتونه لبریزش بکنه. و متاسفانه یه تصور غلطی توی همه خانم‌ها وجود داره. اونم اینه که به این باور رسوندشون که مردا همه خیانتکارن، چون که تنوع طلبن، چون که با یه بدن سیرمونی ندارن، چون که دلشون میخواد همه جوره امتحان بکنن. من منکر این حرفا نیستم اما این صحبت‌ها برای تمام مردایی که خیانت میکنن صدق نمیکنه. فقط برای مردایی که توی این زمینه بیماری دارن، اعتیاد جنسی دارن، هیجان خواهی زیاد دارن، که ویدیویی توی این زمینه هم دارم که داخل توضیحات حتما میذارمش، دوست داشتین بریم ببینین که در اونجا توضیح دادم که مردایی هستن که حتی با گروه 1000 نفره هم سیر نمیشن. که البته جدایی از اینا یه سری از مردها هم هستن که واقعا خانم‌ها حواسشون به این بعد رابطه نیستش و کمبود میذارن و سر همین هم میرن خیانت میکنن. اما حرف من اینه، هیچ وقت خانم‌ها به این مسئله فکر نمیکنن، به این مسئله دقت نمیکنن، نمیگن، فکرش هم نمیکنن که بگن مرد به خاطر دیدن یک لبخند به خیانت رو آورده، در حسرت یک خوشرویی به خیانت رو آورده باشه. ولی این حقیقت داره چون مرد خسته است، مغزش دیگه نمیکشه. و اینکه خودم هم خیلی این مسئله رو زیر نظر گرفتم که اکثرا جذب خانومی میشن که مهربون بوده، درکشون کرده. و اینکه امیدوارم الان دوباره مورد هجمه قرار نگیرم که آی شما داری با این حرف و خیانت رو توجیه میکنی. نه اینطوری نیست. دوست دارم که درک بکنین، متوجه بشین که بحث من بحث خیانت نیست. فقط اینکه دلم میخواد بگم که یه ترشرویی چقدر مرد رو داغون میکنه. قابل توجه خانمایی که هر گله‌مندی که از آقا دارن رو روی هم تلمبار میکنن تا هنوز پاشو تو خونه نذاشته شروع کنن گله ها رو گفتن.
در واقع هیچ درکی ندارن که این آقا از صبح تا به الان زیر فشار اخم روزگار بوده. حالا اومده خونه به جای دیدن یه لبخند فقط داره گله میشنوه. اینم بگم خانمای عزیز، شما حق دارین که گلتون رو بگین، اعتراضتون رو بگین، چیزی که تو زندگی اذیتتون کرده رو حتما بگین و به زبون بیارین، اما به وقتش، وقتی که چند ساعتی از اومدنش گذشته، وقتی که استراحتش تموم شده و بعد از اینکه استراحتش کرد و وقتش شد، خواستتون رو بگیرین، اعتراضتون رو بگیرین، ولی نه با ترشویی. بازم با ترشویی نگین که جواب نمیگیرین. روزگار به اندازه کافی براشون ناسازگار بوده. پس اگه شما هم ترش‌رویی کنی، جوابی نمیگیری که هیچی بماند، باعث میشی تا فشاری که روشه رو روی شما تخلیه بکنه. حالا یا روتون تخلیه میکنه و اونم گله‌شو میگه، حرفشو میگه، و یا سکوت میکنه و این سکوت رو میره جای دیگه خالی میکنه. چیکار میکنه؟ سراغ یک لب خندون و چشمی که میخند و رویی که گشاده است میگرده تا بلکه هم باهاش کمی سبک بشه. جدای از این قضیه، خوشرو بودن زن، شوخ طبع بودنش، لبخندش انرژی مرد رو برای موفقیت چند برابر میکنه و بالعکسش ترش‌رویی که تو خونه ببینه تمرکز مرد رو از اهدافش، از انگیزه‌ای که داره دور میکنه. و این چیه؟ اینم به ضرر زندگی هست. یعنی اون پولی که باید وارد اون خونه بشه نمیشه. اون برنامه‌ای که به نفع اون زندگیه اعمال نمیشه. پس خانمای عزیز، حواستون باشه که چقدر خوش اخلاق بودن شما، خوشرو بودن شما، لبخند شما یه مرد رو میتونه موفق و راضی بکنه. مورد بعدی، مردی که قدرت مردانش ازش گرفته شده باشه. یعنی رهبری خونه، اداره زندگی دیگه توی دستاش نیست. امیدوارم سوء تفاهم نشه. من از مرد سالاری حرف نمیزنم. واقعا زندگی که تفاهم و مدیریت همه جوره به دست هر دو نفر هست خیلی شیرین تره. اما نکته‌ای که اینجاست اینه که نمیشه و نباید منکر این باشیم که مردها ذاتاً دنبال رهبریان. یعنی اون تربیتشون از بچگی که تو مردی، تو زندگی رو باید بچرخونی، و در کل جملاتی که دائم میشنیدن در ضمیر ناخودآگاهشون احساس نیاز به رهبری و ریاست رو توی اونا پرورش داده. پس خانمای گل ما باید حواسشون باشه که مشورتشون، ایدهشون، هم فکریشون رو با لحن پیشنهاد به مرد ارائه بدن، نه با لحن دستور و آقا بالا سر بودن. پیشنهادی که یه دستیار به مدیرش میده تا با هم بررسیش بکنن و اینجوریه که باید سعی بکنن حس رهبری و قدرت رو توی خونه از مرد خونه حذف نکنن که چه بسا اگر مرد از این نیاز هم سیراب نشه، ممکنه تشنه که تشنه دنبالش جای دیگه و بیرون از خونه بگرده. مورد بعدی، قدردانی و تعریف کردن از کاراش هستش. من همیشه میگم اگه یه روز یه جایی دیدین که یه آقا خیلی داره از خودش تعریف میکنه که من فلانم و فلان، بدونید که این آقا ازش تعریف نشده، کمبود داره، ازش تشکر نشده. حالا تعریف و تشکر از چی باید بکنید؟ قدردانی از چی باید داشته باشید؟ از همه مواردی که به بعد قدرت و مردانگی اون مرد برمیگرده. مثلا اینکه چقدر خیالم راحته که تو کنار منی، کنارت حس امنیت دارم، ممنون که توی این شرایط سخت و سنگین جامعه اینطور پرقدرت برای زندگی می جنگی، چقدر خوبه که تو رو دارم که بهت تکیه بکنم. اینا نمونه هاش بود. و تعریف و تشکر از اینکه میتونه نیازهای مادی خونه رو هم برطرف کنه که یه طرف مهم قضیه است. یه تعریف خاص هم که مربوط به اتاق خوابتونه که بهتره به مرد یه جوری القا بکنید که عجب مردانگی داری و قدرت جنسی چقدر بالاست، و در واقع یه جوری اینا رو بهش بگین که انگار شما دارین بهش میبالین و حسابی رضایت دارید. که البته نیازم نیست دروغ بگید، تا اونجایی که رضایت دارید بگید. فقط میگم که بگین، تعریف و تشکر داشته باشید. مردها هم مثل زنها نیاز دارن که این موارد رو از شریک عاطفیشون بشنون، که وقتی نمیشنوه یا خودش شروع میکنه به تعریف و تمجید از خودش، یا که نه میفته توی تله و جذب اون خانومی میشه که این مردانگیش رو، این قدرتش رو میبینه و ازش تعریفم میکنه. مورد بعدی احترامه. احترامی که توی خلوتتون میذارید که صد البته خیلی مهمه، ولی اون عزت احترامی که توی حضور جمع دارین و حواستون بهش هست هم یه طرف قضیه است. یه آقایی تعریف میکرد که من هر وقت میرم خونه مادر خانومم، کلا رفتار خانومم عوض میشه با منو به حال خودم رها میکنه، حواسش به پذیرایی و احترام به من نیست و حتی حرفی هم بزنم یا مثلا موقع رفتن بشه که بگم بریم، یه مدلی جوری مادر پدرش با من رفتار میکنه و امر و نهی میکنه که دیگه اونا هم رو من حساب باز نمیکنن.
خب این رفتارها مرد رو دلچرکین میکنه و تشنه احترام دیدن میکنش. یه خانم توی جمع باید خیلی بیشتر حواسش به مقام و ارزش شوهرش باشه. خونه مادرشه، بهترین جای خونه رو بهش تعارف بکنه که بشینه، سر سفره براش غذا بکشه، چنان آقا را بندازه و احترامش رو داشته باشه که خانواده‌اش هم این سیگنال رو بگیرن که این آقای داماد ما چقدر برای دخترمون عزیز و قابل احترامه. پس ما هم باید حواسمون باشه که درست رفتار بکنیم، احترام این آقا رو داشته باشیم. ببینید همین نکات کوچولو نیازای یه مرده. ممکنه که اگر شما برطرفش نکنید، زیر اون فشاری که روزگار بهش آورده، زیر اون نامهربونی که روزگار بهش آورده، پاش کج بشه و توی تله بیفته تا این نیازا براش برآورده بشه. امیدوارم مطالب این ویدیو براتون مفید بوده باشه و این نکات رو هم رعایت بکنید تا زندگی ماندگار و عالی داشته باشید و مردتون رو جذب و شیفته خودتون بکنید. و حالا اگه دوست دارین بدونین که علاقه‌مندی‌های ظاهری مرد چی هست و معمولا مردها به کدوم قسمت‌های بدن زن بیشتر جذب میشن، حتما این ویدیویی که اینجا براتون میذارم رو ببینید و اگر همراه جدیدمون هم هستین کانال رو سابسکرایب کنید. افتخار همراهی همیشگی رو به ما بدین تا کنار هم باشیم و خانواده‌مون رو بزرگ و بزرگتر بکنیم. پس امیدوارم که توی ویدیو بعدی هم ببینمتون. دوستتون دارم. خدا پشت پناهتون.